سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این شاه گیوه ها رو ببافیم. اینا هم بهشون میگن شاه گیوه، هم بهشون میگن گیوه جناغی و یا میگن گیوه زندان باف. اینا رو در اصل عرفش اینه که میبافن و بعد روی زیره تخت میکنن، اما من اینا رو روی خود زیره سرخود بافتم. حالا آموزش رو میبینید، بسیار راحت بود، اصلا کار زیاد سختی هم نبود. سایز 43 برای سایز بزرگ پاس و من اینو با نخ کتان بدون موم و قلاب سایز 1.40 بافتم. اگر اینجور آموزش ها رو دوست دارید حتما عضو کانالمون بشید تا آموزش های بعدیمون رو از دست ندید. بریم آموزش این گیوه های زیبا رو ببینیم. همونطور که میبینید من یه لنگش رو بافتم، لنگه بعدش رو میخوام با شما ببافم. اما من کاری که روی این گیوه انجام دادم اول بهتون بگم. ببینید در اصل زیره من به این صورت بود، به این شکل بود، یعنی کناره هاش بعد از اینکه کوک خورده بود لبکاش به اندازه 2 سانت یا 3 سانت بالا بود. وقتی من گیوه رو روی این بافتم دیدم که خیلی کفشم پهن میشه، گنده میشه، بد وامیسته تو پا. اومدم چی کردم؟ اومدم اینا رو با قیچی بریدم این کناره هاشو و بعد اندازه توی زیرم هم قالب زدم با یه دونه برگاشا رو، کفی زیرم هم اندازه‌ش با فوم در آوردم و دیگه اندازه فوم هم 5 میلی بود، اینو بریدم اندازه توی زیرم و کفیشم آماده است. بعد که بافتم گیوم تموم شد، اینو با چسب هم میچسبونم توی زیرم. حالا الان میخوام شروع کنم به بافت. من اومدم به اندازه انگوش شست، ارتفاع انگوش شست کسی که دارم میبافم، ارتفاع انگوش شستش تا زمین رو اندازه زدم، شده 2 سانت. به اندازه همون اومدم زنجیر زدم برای شروع بافتم. اول از همه میام مرکز نوک کفشم رو پیدا میکنم، چون اگه مرکز نوک کفشم اشتباه انتخاب کنم کفشم حالت کج به خودش میگیره. پس ما باید توی انتخاب مرکز نوک کفشمون خیلی دقت کنیم. اگر اشتباه انتخاب کنیم باید همه رو بشکافیم و از دوباره ببافیم. پس میام مرکز رو پیدا میکنم و از اونجا شروع میکنم به زنجیره زدن. من دیگه دورگیری نکردم، زیرم و روی همین کوکایی که روی زیره هست رو همینا بافتم که بافتم تمیزتر دراد. شما هر چقدر تعداد این زنجیرهای اولیه رو زیاد بگیرید کفشتون گشادتر میشه. پای گوشتی ندارن، پاشون استخونی نمیتونن تعداد این پایه ها رو تعداد این زنجیر اولیه رو کمتر بزنن، یا نه کسایی که پاهاشون گوشتی میتونن تعداد این زنجیرها رو بیشتر بگیرن که توی پاشون کفش راحت تر باشه به اندازه سایز پاشون دراد. ببینید من 8 تا زنجیره زدم. از زنجیره دوم شروع کردم به پای کوتاه بافتن. الان باید 7 تا پای کوتاه ببافم تا برسم به دیواره بافتم. با یه دونه مارکر این اولین پایه‌ای که بافتم اون علامت میذارم که گم نکنم. البته اگه شما بشمارید پایه هاتون هیچ وقت اشتباه نمی‌کنید، پایه‌تون هم این ور اون ور نمیشه. اما چون من دارم الان توضیح میدم بهتون، به خاطر همین مارکر میزنم که اشتباه نکنم. من 8 تا زنجیره زدم و از زنجیره دوم شروع به پای کوتاه بافتن میکنم. 7 تا باید پای کوتاه ببافم تا برسم به دیواره بافتم. هفتمین پای کوتاه هم من بافتم. الان میخوام کارم رو به دیواره وصل کنم. میام اولین پای شلالی که میخوام، البته من اینجا پای شلال نمیبافم، پای کوتاه میبافم. اولین پای کوتاهی که به دیواره وصل میکنم از همون پایه‌ای که زنجیره زده بودم گرفتم. حالا 2 تای دیگه هم از کوک بغل دستیش میزنم، یعنی در اصل من 3 تا پایه با 3 تا پای کوتاه به دیواره وصل کردم کارمو. و حالا کارو برمیگردونم پای اول رها و از پای دوم شروع به باف میکنم. در اصل من اینجا 2 تا پایه اضافه میکنم به پایه ها. و از اینجا من میخوام دیگه بافتم حالت شیاری داشته باشه، پس همه رو از لپ پشتی میبافم.
پایه اول رها از پایه دوم میرم تو، بافت شیاری میزنم پایه کوتاه. این یک پایه، این دومین پایم، این سه، نشد یه بار دیگه، این سه، این چهار، این پنج و این شیش و این هفت و این هم پایه هشتمم. 8 تا پایه بافتم. الان رسیدم به نهمین پایه. نهمین پایه مارکر رو در میارم و میام روی این یه دونه پایه 3 تا پایه میبافم. بعد از اینکه 3 تا پایه رو بافتم میام مارکر رو وصل میکنم به دومین پایه، یعنی پایه وسط. پس ما توی همه رجا تا وقتی که جلوی کفشمون تموم شه باید روی دومین پایه این 3 تا پایه 3 تا پایه ببافیم. حالا باز بعد از اینکه 3 تا پایه هم بافتم و مارکرم هم زدم رو دومین پایش، میام روی این سمت لوپ پای زنجیرم هم پایه کوتاه میبافم. از این سمت هم 7 تا پایه کوتاه میبافم. نشد، پایه 6 و 7 از دوباره میبافم. اینم پایه هفتمم. حالا بعد از اینکه 7 تا پایه رو بافتم میام با 3 تا پایه هامو بافتم و وصل میکنم به دیواره. ببین از این زنجیره که زدم دیگه نمیرم، از کوک بغل دستیش میرم و روی یه دونشون 2 تا با 2 تا پایه کوتاه، این یه پایه کوتاه، این دومین پایه کوتاه هم و بعد روی کوک بعدی سومین پایه کوتاه. از این سمتم با 3 تا پایه کارمو وصل میکنم به دیواره. و بعد کارو برمیگردونم، باز پایه اول رها از پایه دوم میرم و اینجام باز دیگه تا آخر کفشم که تموم شه پایه هم باید شیاری باشه، همه از لپ پشتی. اینجام باز من میام روی پایه هام پایه کوتاه میبافم. 2 تام از این سمت الان افزایش داده میشه کرد به تعداد پایه هام. 8 تا پایه کوتاه میبافم. هشت تا پایه کوتاه همو که بافتم یه دونه مونده که به پایه وسط برسم، من دیگه اون یه دونه رو نمیبافم. پس من به خاطر اینکه هم بخوام رو دیواره از سمت دیواره که بافتم و وصل میکنم پایه افزایش بدم، از این وسط هم بخوام 3 تا پایه افزایش بدم خیلی کفشم گشاد میشه. پس من یا میام از وسط افزایش میدم و کناره ها رو رها نمیکنم، و یا اینکه فقط از دیواره اونجایی که بافتم و وصل میکنم به دیواره افزایش میدم. پس من همه رو از دیوار افزایش دادم. این دیگه سلیقه‌ایه، باید خودتون امتحان کنید و ببینید کفشتون چجوری درست در میاد. الان من یک پایه از این ور رها کردم، 3 تا پایه روی پایه‌ای که مارکر زده بودم زدم. حالا الان از اون سمتم یه پایه رها کردم، حالا میام پایه های کوتاهمو از این سمت بافتم هم میبافم تا برسم به دیواره.
الان 8 از این سمت میبافم پایه و بعد با سه تا پایه کوتاه بافتم و وصل میکنم به دیواره کفشم. این میشه 8مین پایم. 8مین پایم رو که بافتم میام باز با 3 تا پایه کوتاه بافتم و میبندم به دیواره. الان روی این کوکم میام 2 تا پایه کوتاه میبافم و یه دونه پایه کوتاه هم رو کوکه بعدی. الان باز من اینجا 3 تا پایه با 3 تا پایه بافتم و وصل کردم به دیواره، یک پایه رها و از پایه دوم شروع به بافت میکنم و 2 تا باز اینجا پایه هم افزایش پیدا میکنه. الان باید تا اونجایی که میخوام بافت ستاییمو بزنم، یعنی وسط کفشم، وسط بافتم، من باید 10 تا پایه ببافم و یک پایم رها کنم و روی 11مین پایه 3 تا پایه کوتاه ببافم. میبافم 10 تا پایمو. الان این 10مین پایم بود که بافتم. 10مین پایه رو که بافتم پایه بعدیشو نمی بافم و میام روی پایه‌ای که مارکر زدم 3 تا پایه می بافم. بعد از اینکه 3 تا پایه رو روی این یه دونه پایه بافتم میام از دوباره مارکر رو میزنم به پایه وسطی، یعنی پایه دومش، و بعد از اون سمت هم یک پایه رها و بعد میام 8 تا پایه تا انتها میبافم. الان شاید پیش خودتون بگید از اون ور 10 تا از این ور 8 که درست در نمیاد و این باف قرینه همدیگه نمیشه. چرا؟ ما وقتی یه رج و رفت و برگشت که ببافیم درست در میاد بافتمون، یعنی قرینه میشه جفت طرفای کفشمون. الان من اینجا 8 تا پایه میبافم و با 3 تا پایه باز میبندم به دیواره بافتمو و وقتی که برمیگردم یه پایه رها و 2 تا پایه میبافم و اینجوری دو طرف کفشم قرینه همدیگه میشه. پس من الان 8 تا پایه میبافم تا برسم به انتها. هشت پایه‌مو بافتم. حالا الان میام با 3 تا پایه باز میبندم به دیواره. یه پایه زدم، 2 تا پایه دیوار بزنم، نشد یه بار دیگه برم، این 2 تا و اینم سومین پایه. بعد از اینکه 3 تا پایه‌مو زدم کارمو برمیگردونم و پایه اول رها و از پایه دوم شروع به بافت میکنم. باز اینجا من 2 تا پایه افزایش میدم به پایه‌ام، 2 تا افزایش پیدا میکنه. پس اینطوری بافتم قرینه هم میشه. از این سمت هم میشه 10 تا، از اون سمت هم میشه 10 تا. الان من 10 تا پایه میبافم تا برسم به یه دونه مونده به اون 3 تا پایه‌ای که بافتم. میام 10 تا پایه رو که بافتم، بذارید ببافم 10 تا پایه رو.
دهمین پایم رو الان بافتم. ببین این میشه دهمین پایم. دهمین پایم رو که بافتم یه دونه پایه مونده به مارکرم. اون یه دونه رو نمیبافم و روی اون پایه که مارکر زده بودم باز میام 3 تا پایه میبافم. بعد که 3 تا پایم رو بافتم باز میام مارکرم رو وصل میکنم به وسط این 3 تا پایه، یعنی دومین پایم. و از اون سمت هم من الان میام 10 تا پایه میبافم، یعنی یک پایه الان ببینید رها میکنم، بعدش نمیبافم و توی پایه های بعدی میام 10 تا پایه بعد الان ببافم تا برسم به دیواره. من 6 رج اول اومدم همه رو 3 تا 3 تا به دیواره وصل کردم و تو هر رجی 2 تا پایه افزایش دادم و از رج 7 دیگه این کار رو نکردم. حالا تا اونجا میبافم و برمیگردم بهتون میگم که باید چی کار کنیم. بذارید این یه تیکرم بهتون نشون بدم. خب اینم پایه دهمم که بافتم. حالا الان باز میام من 3 تا با 3 تا پایه کوتاه بافتم و میبندم به دیواره. این 2 تا، یه دونه دیگه میبافم که بشه 3 تا. خب الان ببینید من بافتم و برمیگردونم، باز از دوباره همون کارم رو ادامه میدم. من تا رج همونجوری گفتم تا رج 6 3 تا 3 تا افزایش دادم و از رج 7 به بعد دیگه از هر طرف با 2 تا پایه بستم و یه دونه افزایش دادم. حالا میبافم تا اونجا و برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. خب من 6 رج رو بافتم، الان 6مین رجم هستم. 12 تا اینور پایه دارم، 12 تا اون سمت پایه دارم، یعنی قرینه هم دیگه. الان از این رج دیگه میخوام با 2 تا پایه ببندم به دیواره و دیگه نمیخوام 3 تا پایه ببندم که 2 تا افزایش بدم. تا این اندازه که اینجا افزایش دادم 2 تا کافیه برام. پس میام اینجا با 2 تا پایه میبندم به دیواره بافتم و کارمو برمیگردونم و اینجا باز یک پایه رها از پایه دوم میرم و دیگه از این رج فقط یک پایه اضافه میکنم تو هر رجم تا جایی میبافم بافتم و که با پایه هام برسه به 32 تا. یعنی من تا رج 48 همینو یکی از این سمت و یه دونم از اون سمت افزایش میدم، یعنی تو هر رج یه دونه پای افزایش میدم و تا برسه به 48 رجای بافتم و بعد باز برمیگردم و بقیه رو بهتون میگم تا بافتم برسه به 32 تا. 32 تا این سمت و 32 تا اون سمت میبافم و برمیگردم. بسیار خوب بافتم. من 48 رج الان بافتم. حالا میخوام اینجا اندازه سینه پا رو که برای کسی که دارم میبافم و اندازه گرفتم به شما نشون بدم که دقیقه یا نه. ببینید سینه پای کسی که دارم براش میبافم 19 سانت دقیقا، چون اندازه زدم براش دیگه. الان اندازه گیوه های من الان اینجا رسیده به سینه پا، رسیده به 19 سانت. پس دیگه من نمیخوام افزایش بدم پایه هامو و نمیخوام بیشتر از این بافتم از اینجا گشادتر شه. و پس چی کار میکنم؟ من میام اینجا 32 تا اینور پایه دارم، 32 تا اونور پایه، رج 48 هم هستم دیگه. پایه افزایش نمیدم و همین پایه هامو ثابت میبافم تا برسه پایه هام به 58 تا رج و وقتی 58 رج شد دیگه باید پاشنش رو شروع کنیم. ببین الان من اینجا با 2 تا پایه شلال کارم با 2 تا پایه کوتاه بافتم و بندم به دیواره.
بعد از اینکه بافتم و بستم به دیوار، کارم رو برمیگردونم. کارمو که برگردوندم، پای اول رها، اما پای دوم، از پای دوم میرم نخ میگیرم، نمیبافم، چون که نمیخوام پایم افزایش پیدا کنه دیگه. هم که همونطور که گفتیم از لپ پشتی و شیاری میبافیم. بعد از اینکه نخ گرفتم، پای بعدی رو میگیرم، ازش نخ میگیرم و این دوتا رو با هم میبافم. اینجوری پایام افزایش پیدا نمیکنه و همون 32 تا پایه ثابت میمونه. و من این کارم رو تا رج 58 ادامه میدم. چون که کفش من سایزش 43، من باید برای پشت کفشم، یعنی پاشنه کفشم، باید 14 سانت برای پاشنه بذارم و 14 سانت بافم. پس من تا اون اندازه میبافم، یعنی 58 که ببافم، برای پاشنشم 14 سانت باقی میمونه، یعنی 14 سانت از این سمت و 14 سانت هم از اون سمت، میشه 28 سانت. پس من این 32 تا پایه رو 32 تا از این و 32 تا از اون ور میبافم تا رج 58 و بعد برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. بافتم 58 رجم تموم شد. ببینید دقیقا من 58 رج بافتم و بافتم با جلوی کفشم دیگه تموم شد. حالا میخوام کناره ها رو شروع به باف کنم و به شما بگم که چجوری بافتم. کناره ها رو هم دقیقا شیاری میبافیم و به همین شکل. الان من میخوام از اینجا، ببین از اینجا بافتم و با 2 تا پایه بستم به دیواره، یک پایه رها و از پایه دوم میرم تو، میخوام پایه کوتاه ببافم. پایه اول رها، از پایه دوم میرم تو و 23 تا پایه کوتاه میبافم. بیست تا پایه رو بافتم. حالا اینجا بعضی 23 تا پایه رو بافتم و برمیگردونم. پای اول نه و از پای دوم میرم تو، بدون که زنجیره بزنم بافتم و برگردوندم، میرم تو پای دوم و پای کوتاه میبافم. الان اینجا یه دونه پایه کاهش داده میشه. این رج بس من 22 تا باید پایه ببافم. الان 22 تا پایه رو بافتم و رسیدم به دیواره. اینجا میام با یه دونه پایه بافتم و میبندم به دیواره. و بعدش کارم رو برمیگردونم و اون پایه رها و این 22 تا پایه رو از دوباره میبافم تا برسم به سر رج.
22مین پایه هم میبافم و کارم رو برمیگردونم. حالا میام باز اینجا اول رج از پایه دوم میبافم بدون که زنجیر بزنم، برمیگردونم بافتم و بعد میام از پایه دوم شروع به باف میکنم. اینجا یه دونه کاهش زده میشه. این رج باید 21 پایه کوتاه ببافم. رفت و برگشت من باید 21 پایه کوتاه ببافم. همرم از لپ پشتی و شیاری. بافتم، ایرجم هم تموم شد. الان میام اینجا و با پای کوتاه بافتم و میبندم به دیواره. اینجا میام با یه دونه پایه بافتم میبندم به دیواره و کارو برمیگردونم و اون پایه رها و 21 پایه تا سر رج میبافم. بافتم و رسیدم به سر رجم. اینجا باز الان بافتم و برگردوندم و میخوام از پایه دوم ببافم. این رجم من 20 تا باید پایه ببافم. چون از پایه دوم میرم یه دونه کاهش زده میشه. تک به تک روی پایه هام پایه کوتاه میبافم. 20 تا پایه کوتاه باید ببافم تا برسم به دیواره. بافتم، رسیدم به دیواره. الان اینجا میام با پای کوتاه باز بافتم و میبندم به سر این کوک ها. الان اینجا 2 تا پای کوتاه زدم، با 2 تا پایه بستم این رج. دو تا پای کوتاه همو که زدم بافتم و برمیگردونم و جفت پایه ها رو نمی بافم. از پایه سوم یعنی همون 20 تا پایه رو باید ببافم. 2 تا پایه رها میکنم، از سومین پایه میرم تو تا سر رج 20 تا پایه میبافم. بافتم، ایرجم هم تموم شد. الان باز اینجا من یه دونه کاهش میزنم، یعنی از پایه دوم میبافم. این رجم من باید 19 تا پایه کوتاه ببافم. 19 تا پایه کوتاه همو بافتم و رسیدم به دیواره. حالا اینجا میام بافتم و میبندم به دیواره. این رجم با 2 تا پایه کوتاه میبافم، یعنی بافتم میبندم به دیواره با 2 تا پایه کوتاه. بعد از اینکه 2 تا پایه کوتاه همو زدم و بافتم و وصل کردم به دیواره، کارم رو برمیگردونم. حالا این رج میام یک پایه رها، پایه دوم نخ میگیرم نمی بافم و میرم پایه بعدیشم نخ میگیرم و این 2 تا رو با هم می بافم که بافتم از اینجا جمع نشه و چین نخوره. بقیه پایه هامو می بافم، 19 تا پایه همو تا برسم به سر رجم. بافتم، ایرجم هم تموم شد. الان رج بعدی هستم. رج بعدی میام باز از پای اول نه از پای دوم میرم و اینجا 18 تا باید پایه ببافم من تا برسم به دیواره.
دیگه بعد از این کاهش ندارم فعلا. همین 18 تا دونه پایه‌مو بدون کم زیاد کردن میبافم. فکر کنم 15 رج میبافم. 15 رج میبافم و بعد دیگه بعد از اون باید پایه هامون رو زیاد کنیم تو هر رج، چون به پاشنه کفشمون نزدیک میشیم و باید ارتفاع پاشنه بلندتر از کناره ها باشه. پس این 18 پایه رو میبافم تا برسم به دیواره. الان رسیدم به دیواره و اینجا میام بافتم و وصل میکنم با پای کوتاه. با 2 تا پای کوتاه بافتم و وصل میکنم و کارم رو برمیگردونم. میام از پایه سوم میرم و پایه ها رو میبافم. 18 تا باید پایه ببافم تا سر رج. میبافم تا سر رج. بافتم. ببین از اینجا دیگه من کاهش ندارم و باید 18 تا پایم رو کامل ببافم. بافتم و برگردوندم بدون اینکه زنجیره بزنم. میام دقیقا از همون اولین پایه میرم تو و شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. دقیقا از همون پای اول تک به تک روی هر کدوم از این پایه هم یه پای کوتاه از لپ پشتیش میبافم. پس من 15 رجمو میبافم. الان 2 رج بافتم، 13 رج دیگه میبافم و بعد برمیگردم بقیه افزایشام رو با هم انجام بدیم. الان اینا دیگه 18 تا پایه ثابتن. این 18 تا پایه رو باید 15 رج ما ببافیم. 2 رج بافتم، 13 رج دیگه میبافم و بعد برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. بافتم. الان اینجا 15 رج من 18 تایی بافتم. حالا الان میخوام از این رج دیگه افزایش بزنم. الان اینجا با 2 تا پایه بافتم و بستم به دیواره. اولین پایه رها، از دومین پایه میام بافتم و شروع میکنم و یه پایه اینجا افزایش داده میشه. الان من این رج بعد 19 تا پایه ببافم. رفت و برگشت 19 تا پایه میبافم. - 19 تا پایه‌مو بافتم و رسیدم به سر رج. الان اینجا باز رج برگشتم 19 تا پایه میبافم. پس من از این رج میام پایه هامو افزایش میدم. رفت و برگشت میبافم و رجایی که به دیواره وصل میشن با 2 تا پایه وصل میکنم بافتم و یک پایه رها و از پایه دوم میبافم و یه پایه افزایش داده میشم تا پایه هام برسه به 28 تا پایه. 28 تا پایه‌مو 6 رج با 28 تا پایه میبافم تا بافتم برسه به وسط پاشنه. میبافم تا اونجا و برمیگردم. بافتم. ببین این سمت پشت کفشم تموم شد. حالا الان میخوام از این سمت شروع کنم به بافت. اون سمتش هم دقیقا تعداد پایه هامون همین اندازه است، هیچ فرقی نمیکنه. ببینید 11 تا از مرکز شمردم، 11 تا به این سمت و 11 تا به اون سمت. از 11 همین پایه رفتم تو. منتها من توی بافت این سمت کفشم اومدم با 22 تا پایه شروع کردم. پس شروعمون اون سمت شد 23 تا، این سمت میشه 22 تا. اینجوری بافتم که درست درات بافتم. الان 22 تا پایه میبافم تا برسم به دیواره.
میام نخم از اینجا وصل میکنم و 22 تا پایه میبافم تا برسم به دیواره کفشم. پایه هامو بافتم 22 تا، رسیدم به دیواره. با یک پایه پایم بافتم و وصل میکنم به دیواره بافتم و برمیگردونم. با یک پایه کوتاه وصل میکنم به دیواره بافتم و کارمو برمیگردونم و اون یه دونه پایه رها و 22 تا پایه الان باید ببافم. دقیقا مثل اون سمت کفشمون، هیچ فرقی نمیکنه. فقط اونو با 23 تا شروع کردیم، اینو با 22 تا. دیگه بقیه رجا همه مثل همه. اونقدری کاهش میدم پایه‌ام که بشه 18 تا و 18 تا پایه رو 15 رج میبافم و بعد از 15 رج شروع میکنم به یکی یکی اضافه کردن تا بشه 28 تا پایه هام، جمع پایه هام. الان 22 تا پایه‌مو رفت و برگشت بافتم. الان رج بعدی هستم. میام از پایه اول نه از پایه دوم میرم و اینجا یه پایه کاهش میزنم و این رج با 21 پایه رفت و برگشت میبافم. دقیقا هر کاری برای اون سمت کفشم انجام دادم، این سمتم همونو انجام میدم که دقیقا مثل هم باشه و تابتا نشه. پس بافتم و ادامه میدم تا به اندازه همون قدری که اون ور بافتم این ورم میبافم. منتها این طرف رو 2 رج بیشتر میبافم. 28 تا پایم و 6 رج نمیبافم و 8 رج میبافم. بافتم. ببینید من دقیقا همونجور که گفته بودم از این سمت من 50 رج بافتم، یعنی 28 تا پایم و به جای اینکه از این ورم 6 رج بافم 8 رج بافتم و اینجوری بافتم درست سر اومد. و حالا نخش رو یه خورده بلند بریدم که بیام این دو طرف رو با هم دیگه با کوک و نخ سوزن وصل کنم، یعنی نخ خود کفشا بلند بریدم، سوزنمو نخ کردم و حالا میام از لپای پشتی هر دو طرف میگیرم و یک کوک میزنم. بیست و هشت تا پای این ور دارم، 28 تا پای اون ور. جفت لپای پشتیشون رو میگیرم و به هم دیگه کوک میدم. بذارید بیام نزدیک قشنگ متوجه شید که چجوری اینا رو کوک میزنم. ببینید لپ پشتی اون سمت و با لپ پشتی این سمت یه نخ از توشون رد میکنم، میشه یک کوک.
بعد از اینکه کوکای پشت کفشم رو زدم، میخوام یه تیکم چرم از داخل کفشم بدوزم که این چرم رو وقتی بدوزیم هم دوام کفشمون بیشتر میشه و هم کفش از پا با جوراب که بپوشی در نمیاد، سر نمیخوره. پس اینو میدوزم و برای چرمش برمیگردم با هم دیگه بدوزیم چرمشم. ببینید الان پشت یه دونش هنوز تمام نشده، کوکیشو نزدم، چقدر قشنگ شده، دقیقاً عین هم شده، قرینه هم دیگه شده. خب الان من پشت رو وصل کردم، کوکاشو زدم، یعنی حالا میخوام چرمشم بدوزم. میام با نخ خود کتان بدون موم این چرم رو وصل میکنم. با پانچ سوراخ کردم دور تا دور چرم رو گذاشتم رو پاشنه کفشم از داخل و میام با کوک وصل میکنم به دیواره. در ضمن ببینید الان یه خورده کفشمون پاشنهش حالت انگار جمع شده، اما این وقتی توی پا بره کش میاد و اندازه پا میشه، چون که من نخواستم این حالت کشسانی شاید دست بده دور تا دور گیوم و دورگیری نکردم. اما اگه شما دیدید که به پای کسی که بافتید یه خورده گشاده و تو پاش نمیسه، میتونید یه رج پای شلال دور تا دور گیوتون رو دورگیری کنید، اما سعی کنید جوری ببافید که دیگه نیازی به دورگیری نباشه و این حالت کشسانیشو داشته باشه و قشنگتر باشه تو پا. بعد از اینکه کارم تموم شد به این شکل اینم فوم توی کفشم هم جا میدم به عنوان کفی کفشم. پس من کارهای نهاییشو انجام میدم و بافت نهایی و کار نهایی رو بهتون نشون میدم. بافتیم، گیوه هامون تموم شد. ببین چقدر خوشگل شده. امیدوارم که شما ببافید و خوشتون بیاد از این کار. اگر آموزشمون رو دوست داشتید حتما عضو کانالمون بشید تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندید. حتما این ویدیومون رو لایک کنید و برای دوستاتون هم شیر کنید. کامنت هم واسمون بذارید. دیگه حرفی نمیمونه تا یه کیف و کفش دیگه شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدا یار و نگهدارتون.